بیا، پاهاتو بذار بالا، بشین دیگه. آره همینجوری. سلام علیکم. علیک علیک سلام. سلام. این چیه؟ شیرینی. به چه مناسبت؟ دهنتون رو شیرین کنین. من کار پیدا کردم. واقعا؟ تبریک میگم پسرم. خدایا 1000 مرتبه شکر. حقوقش خوبه؟ از حقوق قبلیم کمتره، اما خب مگه چقدره؟ 25,000 تا. 25,000؟ یعنی نصف حقوق قبلیت؟ زندگیمون چطوری بگذره؟ الان یه عضو دیگه هم اضافه شده. چی کار کنیم؟ مادر، از بیکاری بهتره. اولشه، درست میشه. میدونین که این روزا کار خیلی سخت پیدا میشه. تحصیلات منم که نصف و نیمه است. بهتره یه ذره شکرگزار باشی قدسی. نه، تا اگر با این دختر ازدواج نمی کردی ما هم به این وضع نمی رسیدیم. میگن بعد از ازدواج تقدیر عوض میشه، اما تو تقدیرت بدتر شد. از خدا بترس قدسیه. بد نیست یه حرف خوبم از دهنت در بیاد. شما نگران نباشین مادر، انشالله کار بهتر پیدا میکنم. دارم به لطیفم کمک میکنم. یه مقدار پولم از اون میگیرم. مگه چقدر پول میخواد بده؟ چند هزار تا میده، حتی خرج خریدای آشپزخونه رو هم نمیشه داد. از یه طرف زنت خرج داره، خواهراتم باید ازدواج کنن. چطور با اون پول مدیریتش کنی؟ اون دوستم آیشه هست که اکثرا میاد خونمون. داداشش تازه ازدواج کرده. زن داداشش 24 ساعته مثل عروس آرایش میکنه تو خونه میچرخه. اما زن داداش شما مارایش کنین دیگه. در ضمن به من بگین اون چمدونتون کجاست. از توش یه لباس انتخاب میکنیم و شما حاضر شین. نه، من عروسم و نمیخوام اون لباس ها رو بپوشم. زن داداش شما برای داداش بهادر حاضر شین. اگه شما آرایش کنین اون خیلی خوشش میاد. به هیچ وجه. عیبی نداره. زن داداشت با این لباسم خیلی خوشگله. بیا، دهنتو شیرین کن. به چه مناسبت؟ کار پیدا کرد. خب برای مامان بابات ببر. برای چی برای من آوردی؟ برای اونو هم بردم. الان نوبت توه. کار تو با من چه ارتباطی داره؟ چرا؟ ببینم تو خوشت میاد شوهرت بیکار باشه؟ به نظرت بد نیست؟ نیازات چطوری برآورده میشه؟ یعنی تو فکر میکنی میتونی نیازه منو برآورده کنی؟ در حد توانم میتونم. تو میدونی من چطور زندگی داشتم، نه؟ میتونی همچین زندگی به من بدی؟ گیتی اون زندگیو که شاید من نتونم بهت بدم. البته شاید کمبودایی که تو اون خونه حس میکردی و نمیذارم تو این خونه کوچیک حسش کنی گیتی. من اونجا هیچ کمبودی رو حس نمی کردم. من اونجا خیلی خوشحال بودم. تو شاید فراموش کردی. چیا؟ در حسرت محبت بودی. اما نگران نباش. تو این خونه بی نهایت محبت و احترام نصیبت میشه.
نمیذارم کمبود این دوتا رو حس کنی. خواهرت خیلی به من احترام میذاره و همینطور مامانت هم خیلی منو دوست داره. من از خودم حرف میزنم گیتی. من تو رو خیلی دوست دارم. آدما توی عشق مانند دریا هستن. نمیذارن خودشون و دیگران تشنه بمونن. با این عشق خالی و بیهوده هیچی نمیشه. تو اینو متوجه نمیشه گیتی. یا شاید نمیخوای بفهمی. ازم دور بمونه حرف بزن. اگه ازت دور بشم میتونی بفهمی؟ सितम है खुदाया क्यों प्यार